درود و پیغام های پر از صمیمیت و پر از اخلاصمندی های ما چپایانداز مخمل نثار قدام مبارک هر کدام شما، پدران، مادران، خواهران، برادران، نفرانی که خوشه میچینید از باغ معرفت، نفرانی که فدایی هستید در راه ادب، نفرانی که این لحظه توجه دارید به محتوای برنامه نوبتی واژه‌زار معانی و روزگار بسر دارید در این سرزمینی بهتر از جان که نام دارد تاجیکستان. در این برنامه با کمال احترام با یک جان اخلاصمندی دعوت کردیم و سپاس که ایشان نیز پذیرفتند و آمدند مربی ورزش محمد داوود آدینایف را و ما صحبت خواهیم داشت همراه مهمان در موضوع وطن و وطندار، در موضوع بازی پهلوانی، در موضوع ادب و ما مطمئنیم که هر کدام شما به حیث وارثان ملت تمدندار و تمدن آفر، به حیث وارثان ملت کتابدار و کتابخوان، به حیث نماینده ملت میداندار پهلوان پرور حتما وا خواهید کرد در دل را به سوی ما و می توانید و می کوشید که بتوانید که بکشاید محتوای صحبت ما. شما به برنامه ما خوش آمدید. صدقه محبت شما، صدقه احترام شما، چون بار اول است که مهمان هستید در برنامه واژه‌زار معانی. نخست سخن از خودتان، سلام پیام برای هموطن بفرمایید. نگین بانو عزا رحمت برای دعوت به شبکه سفینه، بهترین شبکه‌ای که با درد مردم دوا داده میتواند دعوت کردید. در جهان تشکر. سلامت باشد. از پندار ما میون همه احساس هایی که صفای باطن انسان مکان آنهاست، احساس نجیب ترین، احساسی که امروزها نسبت به دیروزها بیشتر و بیشتر به داشتن همین احساس نیاز داریم، احساس وطنداری است، احساس وطنخواهی است و پهلوان نفری هست که در میدان از نام یک ملت برآمد میکند، نفری هست که اگر کامیاب شود، اگر فرصت دست دهد، اقبال دست دهد، او پرچم برداری میکند و مثل که با آن همین یک پرچم برداشتن، با آن همین یک در صحنه چند دقیقه جلوه کردن، از گریبان نفری گرفتن وطنداری میکند، وطنسازی میکند و آن همین یک چند دقیقه چقدر تربیت میکند برای بیننده، برای نفری که ادامه دادن میخواهد، برای نفری که پیرو بودن میخواهد. و نظر شما به آن همین لحظه احساسی که گریبانگیر است پهلوان روی صحنه را، پهلوان روی میدان را؟ اصلا پهلوان وقتی که در دوره پیدا شدن دولت و خصوصا دولت ساسانیان که در کتاب اوست است تاجیکان، پهلوان همچون یک حذف کننده پشتیبانی از اگر اویلم سر کنیم دفاعگر است، پشت پناه همون ملت خیش است. در همون سالهای پیدایش ملت وقتی که همین ساسانیان مردم معرکه جنبه وی میکردن، دعوت میکردن، مثلا در نوروز ها 7 نمود رشته را 7 رنگ گرفته در میانی بچه های 6-7 ساله تا 8 ساله میبستن در بین مردم. پیرانی کار، پیرانی روزگار دیده. این همون معنی را دارد که وقتی همین کمربند میبندن، این یک بسیار مسئولیت وزبین است. در سیمای آن همین کمربند بستن، این محافظ است، هم از عائله، هم از وطن، هم از آداب، هم از اخلاق. این مسئولیت هم هست به دوش آن همان جوانی که نیت به میدان برآمدن میکند. برای که همه مردم، همه طرفه همین تاریخی، همین پیدایش ملت در سیما، در رفتار و کردار همین پهلوان میبینند. هر یک حرکت، هر یک رفتار، هر یک احترامی که در همه حالت و حادثه میشن در این آزمایی، ما باید هم اخلاق حمیده و انسانی کامل بودن ملت خمانه ما در همون سیما نمایش داده بتونیم که تماشابین از همون آداب و اخلاق و بعد پهلوانی همون جوان قناعت بخش شود که یک لذتی برد. بله، شما از آداب و اخلاق گفتید و اگر به
صفحه های ادبیات نظر میکنیم، از دیروز تا به امروز صفحه های ادبیات ما همه سخن از ادب است، از فرهنگ است، از تربیت و از اخلاق و معرفت است و همین گونه شما حاضر تصویر کردید صفای باطنی یک پهلوان را که بایستی همین گونه باشد، همان گونه که در ادبیات هست و شما پهلوانی هستید که ادب گفتار، پهلوانی هستید که کتاب خوان، پهلوانی هستید که غزل سرا. انا همین دو میدان چگونه به هم اومدن در ذهن شما، انا همین در یک قلب، در یک باطن دو عشق چگونه جا گرفت و چگونه یکی به دیگر برای پرورش یافتن راه داد یا راه گشاد؟ در همه حالت در مد اول تربیت آداب اخلاق می‌استاد. همین مرا مجبور کرد، اولو مجبور کرد، بعد همین خدمه وقتی که انسان حرمت میکنن همه طرفه دیده حرمت میکنن. اگر هزار پهلوان دنیا باشه که آداب نداشته باشی از بری تو میگریزن. یعنی که هست میگونه که پهلوان دنیا هستی و آداب نداری؟ بله. در تاریخ اینگونه پهلوان ها هستند؟ به حد بسیار هستند. یکم رحم و شفقت از جانب و یا نسبت همون حریف خود دیده نمیشد. من همین دیمه یا پری روز یک مجتنی محمد علی را و جاز فریزی را صحبتشون تماشا کردم، بعد سوال دادم. محمد علی گفت که من در میدان وقتی اومدم با انسانی کامل بودم، همیشه وقتی که قطعی همون حریف امیر آمدم من فکر میکردم حالتایی بود که من میتونستم که همون را بزنم. مثال بگم تراومه وزمی میگیرد، گم من پیش رو میامد که او کودک دارد، عائله دارد و یا فرزنداش نگاه دارن. گو من همه حالت نمیستادم با مانند دیگر مجزنا که وقتی که او را در کنجی همون میدان میبرند میبینن که وای بسیار در حالت ناگوارا قرار دارد، بگه برعکس با تمام قوه همون را زده از پون میافتاندن. من همه را نکردم میگه. من میگه رقاصه بودم در میدان، بسیار سیر حرکت بودم، در اصل سیر حرکتی بد بود. میگه من ایروی همین حریفان خما کم اینا را میگه تراومه اساسی دادگیم که در حیات هم ممکن که کورناشوی هم شوند در زندگی. استاد سعدی شیرازی میگه که ادب بهتر از گنج قارون بود، بزرگتر ز ملک فریدون بود. بزرگان نکردن پروای مال که اموال را هست روز زوال. ایمان سوی علم ادب تافتند که نامی نکو از ادب یافتند. از گفته بزرگان معلوم است که شخصیتی که ادب دارد مردم ده چند احترامش میکنند، او را ای روی زوریش احترام نمیکنند، او را از روی آداب و اخلاق گفتار و پیندار و کردارش احترام میکنند. و شما امروز مربی هستید، شما امروز تا حد توانایی میدانداری کردید و اما امروز رسالت یک کم دیگر شده، دست پهلوان بچه را راست کردن میخواهید، به پهلوان بچه نو رسوم زندگی راستین می آموزید. ان همین پهلوان بچه که با امید روی میدان می آید، از رفتاری او، از گفتاری او، از حضور او شما احساس میکنید که برای ادب رفتن دارد؟ بله. همین حکمت را میداند؟ بله. فقط وقتی که وارد میشد به تالار به نزد همون مربی، همون معلم می بیاید، از همون گفتار و رفتارش معلوم میشد که در کدام عائله به بایا رسیده است. برای که خشتی اول رانی حد میمار کش تا سوریا میرود دیوار کش. این در گرده مکتب میپرتایند مردم ما. این در گرده پدر و مادر است، عائله است. مکتب سیم مرحله، عائله محیط بعد مکتب. از آن همونجا معلوم میشد که در کدام عائله این به بایا رسیده است و در آینده ای چی میشود. یک حادثه شد یک وقت. استاد زندانام، زندیات، بهترین پهلوان سیاره استاد اکای سیما رحیموف وقتی که در کشور بودن در تالار درس میدادن، مرا یک آدم بسیار التماس خواهش کرد که همین فرزند ما باید که من یک آرزو دارم که در نزد رحیموف مشق ورزی کنم. خیلی اومدیم، استاد بسیار آدم سختگیری. بعد همونجا شیشتیم در چندی که ما صحبت میکردیم، او پهلوان بچه راست بود. ایستادگی های مگاو زدشتیم و هم نگاه کرده او نمیدونم چی وای کرده، گشت تنی ما گفت که پهلوانه که شاگرد شما یک منوت بیره ببرایه و بیره برآمدن. بعد گفت که داود این پهلوان نمیشه،
این چی کار میکنه؟ گفت گفتیم به خودش یک مشغولیتی داره. گفت که این بروه همون مشغولیت شکند، این پهلوان نمیشود. همین خیلی وای شدو قطعی استاد بسو وای کرده ممکن نبود، گپوی زید برآمدن ممکن نبود. برآمدم رفتم، من هم تو حوز او در گجوها که نرفت مش نکرد، یکم آدم زده نتونست، در یک نوروز غالی برآمده نتونست. وقتی که استاد تیز درک کردن، درک میکنن، از یک روز ایستادن، انم یک روز نگاه کردن درک میکرد. اگر این پهلوان اصلا یک چیزی است که پهلوانی مردمیش میگن، از بین مردم میبروید، ای میلیون برای هزارو، بعد یک تا پهلوان میبروید که جهان شناسد او را و ملت در جهان معرفی کند. برای همین البته اگر مربی عاقل و دانا و نقطه سنج هر چشم ندارد، نظر حلقه دام است، هر لب که سخن سنج نباشد لبی بام است. حیات و زندگی او بچه را 15-20 سال تمرین داده، برباد دادن در کار نیست و در 15-20 سال اگر دیگه ساحه درآمد دیگه میرفت ممکن یک متخصصی بلندپایه میشید. میدان پهلوانی فقط بازوی پهلوانی رو تربیت میکند و یا دیدی پهلوان رو، نظر او رو، اندیشه او رو نیز میتواند تربیت کردن و پرورش کردن. همین یک دوره اتحاد شوروی ده من هم فوتبال اسیره و هم هاکی اسیره تماشا میکردم. اول مردمی اوسو اروپا مورد هیچ حساب نمیکردن اتحاد شوروی را در هاکی. وقتی که بار یکم رفتن اینا یک فرقه بازی کردن، تمامی هاکیستای دنیا جمع در هم چمپیونات جهان، مردم در حیرت موندن، باور نمیکردن. وقتی اینا رفتن با همون اسبابایی که در اینجا تمرین میکردن با همون برآمدن مسابقه ده و یا هر یک مسابقه ده، هر یک مشق ده همون کلوشکا و همین چیزاشون علیش میکردن. وقتی که بازی اینا رو دیدن همه در حیرت موند. انمو آدمو همش حاضر، خیلی دنیاش رفتگیش رفت، زندهش همه دکتر، پروفسور، همه عالمان حاضر کار میکنن. عالم سوهای ورزش، عالم سوهای ورزش هستن. برای همین باری درخت علم گر ندانم عمل به علم، با علم اگر عمل نکنی تو شاخی ببری. بله. فایده ندارد. به علم یگان کار حل نمی شود. شما این رو کی درک کردید؟ این من در اون حالت درک کردم در میدان پهلوانی؟ در میدان پهلوانی. بعد ای صحبتی خانه در بیاد مکی مصفیدو جمع میشدن، گریه میکردن. ای چنارا بابا همش جمع میشدن، رحمتی بابای استاد اسلام بودن، رحمتی قبله‌گاهی بودن، رحمتی بابای عبدالرؤوف بودن. ای چنارا از همین سوره گفتنی دیوها موسی و همین مردم همه جمع میشدن، اما هر دو دهه. بعد در صحبتاشون میشدن، بعد یک دیگریشون یک شعر یا دو شعری را میخواندن، بعد تفسیر و تحلیل میکردن. با فکرم ای حضرت شیخ سعدیان ارسطو سر تا سر دیواری تو را پشه ندیده، هیچ کفتری بالای بامت نپریده. یا خونی کسی ریخته ای یا می سرخ است، یا شهتوتی تر خوردی در این کرته چکیده. سعدی تو بیرو خیمه به گلزاری دیگر زن که میوه باغ تو به تاراج رسیده است. تفسیری که ویون میکردن از تفسیرهای حاضر بیسا فرق میکند. تفسیر مردمی صاحب دو چیز میشکند قدر شعر را، تأسیسی ناشناس و سکوتی سخنشناس. بله. صاحب تبریزی یک اولیا، یک عارفی سرشوریده است. بله. حاضر در آغاز برنامه گفتیم که پهلوان مردی هستید که همچنان کتابخوان و غزلسرا آیین وطنداری را، وطنسازی را بیشتر در صفحه باطن در میدان پهلوانی تربیت کردید و یا اینکه از صفحه های کتاب؟ از هر دوش. از هر دو. وقتی که من با دایالوقای زینالدین محمود واصفی را خوندم، در حقیقت انا می کسی میخواد که همین پهلوان چی مسئولیت دارد و چی باید در جوانو تلقین کند و دایالوقای زینالدین محمود واصفی را باید بخواند با زبان خیلی زیبا، عجیب. درباره تمام بزرگان ملت آخری عصر 15 نیمه عصر 16 این کتاب است. انا همین کتاب را بخونیم. همین زینالدین خودش این توجیک است. این توجیک است. وجه خیلی کسی اگر همون را بخونه درباره سینا، شاهنامه فردوسی، دولتداری توجیکا همون همه همین ساختاری که حاضر است در همون کتاب همون وقت همینا بودن. بله. و شکرانه فضای صاحب استقلالی کشور که انا همین کتاب
با کوشش و تلاش و طلب و پرخاش کارمندان بسیار زحمتکش دانشنامه ملی تاجیک در شکل نو خیلی زیبا به نشر رسید و حتما که بایستی که پیدا کردنش خیلی آسان باشد، چون شما گفتید که این کتاب رو زیاد جستجو کردید، بعداً دسترس کردید. حاضر این کتاب به تازگی به نشر رسید و هر کسی که راغب زین‌الدین محمود واصفی هست و بیشتر از همه اگر راغب همین بدایع البقاء است، حتما اگر یک کم کوشش بنماید این کتاب رو دسترس خواهد کرد در شکل خیلی زیبا و خیلی مفصل. شخصی که با کتاب سر کار دارد نگینم اونو قدر و مهنت زحمت و عذاب‌های هر یک آدمی که یک نوآوری میکند، یک کوشش میکند که درباره ملتش اقدام پیش می‌گذارد، قدر و دانستن در کار. عقل‌ها خودبین میشوند، عقل‌ها جهانبین میشوند. بله. عقل خودبین دیگر و عقل جهانبین دیگر است. بال بلبل دیگر و بازوی شاهین دیگر است. دیگر است آن که برد دانه افتاده ز خاک جوگی، آن که گیرش خورش از دانه پروین دیگر است. دیگر است آن که وزد سیر چمن مثل نسیم، آن که درشید به زمیل گل و نسرین دیگر است. دیگر است آن سوی نه پرده کشاده نظر، این سوی پرده گمان و زن و تخمین دیگر است. ای خشان عقل که پهنای دو عالم با اوست، نوری افریشته و سوز دل آدم با اوست. همین یک آدم 50-60 سال 70 سال زندگی میکند نگینه بانو در بودجه دولت 5 تین فایده آوردگی نیست. وای دولت داره نمیداند. من 8 سوتیخی زمین شیو الان اونجا میکند میخرد، نه که به درجه گپ میزند که انسان در حیران میماند که این انسان با کدام عقل گپ زده میتواند. برای همین از همه بدبختی ها، از همه کمبودی و شکستی های روزگار انسان فقط کتاب میرهاند. مطالعه. من یکون وقت راه نمیتیم، اجازه هم نمیتم که جوانان را تنقید کنم. ما برای چی همین قدر تاریخی بقوت داریم، اینقدر بزرگان عالم داریم که همه در نزد همینو حیران اناخه. همین بوالی سیمنو در می بدایع البقاء به همین درجه وصف میکنن که انسان در حیرت میموند. میگه چنان در علم حکمت گشت کامل، کزو جستی ارسطو حل مشکل. گر افلاطون و لقمان زنده گشتی، زیروی حکمت او را بنده گشتی. مصاحب گر با او بود اسکندر، کنون می بود چون خضر پیامبر. بله. این چه وقت آدم کتاب نخواند، مرغی که خبر ندارد از آب زلال، منقار با آب شور دارد مثال. بله حق است. اوخه چی فخر نکنیم؟ اگر وقتی میخونی بعد فخر میکنی. وقتی که میخونی با هیچی بدنی خطب حس میکنی. اگر نخونی وقتی رمزنه آشنایی وا میشود، وقتی میشناسیم، وقتی درک میکنیم مجبوری. باید خطب مجبور کنی. میتوانیم. اگر من ندونم شما ندونید در فرزندو چیزی تلقین کنیم. یعنی اگر که کاستگی کمبودی فرمانی از جانب جوان اگر سر میزند و اگر احساس میکنید، شما موجب این رفتار او خانواده او را میدانید. پدر من مکتب هیچ وقت نگار نمیکنم. وقتی که اشک چلال ریزد بر لب مرا دیده، در شیشه هرچی باشد از وی همون چکیده. وقتی که در خانه من فقط غیبت است، تهمت همسایه است، گپوی پست و بلند هست، به احترامی نسبت به یکدیگر همسایه، او کودک 20 ساله می شود و این ناسالم است. ما فقط همین ناسالم چیزا حساب میکنیم، یا اینوالید و یک چشمش نمیبیند یا وای دارد. نه، ناسالم همون میگن که وای عقلی سالم ندارد، وای دیگه قبول کرده نمیتونه چیزی خوبه. همین یک شیشه را پری او کنید، بعد 25 سال ایوه یکم لیموناد می یکم افشورده دیگر چیز میریزد. نه، همه او است. و دیگه قبول کرده نمیتوند و در جمعیت موقع گرفته نمیتوند. وظیفه فقط چیه؟ با آنمو تنقید، با آنمو گپوی ناشایسته که از پدر و مادر همیشه ناریزو از حیات ناریزو، بعد همین آدمایی که مهنت میکنن ای همون ناریزان، با آنمو آدما همین آدما را باگذاری میکنن. هیچ وقت من خواهش میکردم که جوانو را کار گرفتن در کار نیست. به تقدیر جوان به طرف نباید بود. نباید بود. یعنی که پدر و مادر بایستی که
همت داشته باشند که لااقل هفته یا ماه یک کتاب به خونه ببرند و همت کرده با اهل خانواده کتاب را صفحه بگردانند. همین خودشون بخونن، بله. این پدر مادر کتاب خونن و کودک پیروی میکنن. بله. این چیزا رو ما در حیات 10 باره ها 500 بله. هزار باره ها دیدگیم. اگر خودش مطالعه کن باشد دیگر محیط مجبور میکنه دمونه. بله محترم پهلوان مردمی، مربی پهلوان ها، دیگر شکرانه دوران صاحب استقلال و شکرانه همین آزمون بسیار بانفوذه که علاقه 2-5 ساله عمر دارد، فروغ صبح دانایی کتاب است. گمان میکنیم که قریب در همه خانواده ها علاقه یک کتاب آمده است. در همه خانواده ها کتاب هست. باز که با پیشنهاد و با همت بلند حکومت جمهوری تاجیکستان، تاجیکان خانه ما آمد. تاجیکان در ما را کوفت و در خانه هر یک تاجیکان هست. اینک عنقریب شاهنامه می آید و گمان میکنیم و امید میکنیم که حتما صحفه تاجیکان گشاده خواهد شد. امید میکنیم که شاهنامه صحفه گردانی خواهد شد، همراه پدر، همراه مادر، همراه اهل خانواده و امید میکنیم که همین آزمون ها سبب میشوند، همین اقدام ها سبب میشوند و کتاب ستیزی که یک مرحله در ذهن بچه ما بود، همین کتاب ستیزی راه خود را گم میکند و کتاب درمانی می آید. وقتی کتاب می آید و همون ارمان های باطنی یک پهلوان فکر میکنیم که بار خواهد آورد. وقتی کتاب برگزیده می شود، وقتی کتاب در جایگاه خود را می یابد، حتما کتاب کار خود را می کند. وقتی کتاب در خانه حکم فرما باشد، موقع پدر معین می شود در ذهن فرزند، موقع مادر معین می شود در ذهن فرزند و همون مسئولیت پدرداری، مادرداری، مسئولیت فرزند بودن و فرزند بایستی چگونه باشد در کتف فرزند بار خواهد شد. و سوال آخران، همچون یک پهلوان از فردای میدان تاجیک چی انتظار هستید و از فضای فرهنگی؟ از فضای آینده پهلوانی کشور. بله، از میدان پهلوانی ما بسیار امید کلان داریم. ما هم خیلی که رهبر دولت میگفت هیچ وقت نترسید، ناامید شدن در کار نیست. مبارزه حیات خودش این مبارزه است. البته این گوشتین یک نوع ورزشی است که مال تاجیکان است در تاریخ. این همه طرفه اگر ای تمام دنیا عالمو جمع شوند، همین گوشتین یکم پیدا شده، همین گوشتینی ملی ما است، از تاریخ ملتی ما است. از این ناامید شدن در کار نیست. تمرین ها را بسیار کردن در کار، غروری ملی، حسی ملی را پرورش دادن در کار. پرورش دادن را که پرورش میدهد مربی معلم. من از مربی و معلم بسیار خواهش میکنم که بسیار به ناموسی بلندی وطنداری خدمت کردن در کار. بله. من یک گپ گفتنی هم نگینه بانو. اگر من در یک کارخانه کار کنم، باید که منفعتی شخصی خودم نه، منفعت ملت و دولت اگر بالاتر ای همه گذارم، اولی که من میخواستم منفعت شخصی باشد، همون منفعت شخصی ما ایوای خودش زیاد میبیاید، نه که در جامعه فایده ما میرسد، 100% میرسد. اگر ما بخواهیم که از همه بدبختی های روزگار در دیگر دولت و فرزندان ملت سربلند باشند، یک کار میکنیم. من 40-45 سال کار کردم در میسوها، در روند تعلیم. تو مکتب های میانه ساخت کاروان نشود سراده، تو کاروان ساخت مکتبی حاضره نشود، ما به موفقیت نمیرسیم. باید که در یک هفته پیران کهنسال، مادرای کهنسال در یک هفته باید تا 200-300 کس در مکتب باشند. وقتی که از همه طرف مردم جمع شد در اونجا، هم معلم مسئولیتش میکند، هم رهبری مکتب مسئولیتش میکند، هم دانشجو مسئولیتش میکند. در پیش خانه ما تا ساعت 11-12 کودکا گلست و بستگی فوتبال بازی میکنن، کتاب رو میگیرن مکتب میدوند. من میبرم خودشان صحبت میکنم، کرات میدونه نه خودشان صحبت میکنه. صد افسوس که ما گوش کنید، ما پیش رفتن نمیتونیم. معارف رهبری دولت نیاد که ما به معارف یک قدم رفتن نمیتونیم. بله. وقتی که معلم
ننگ و ناموس ملی را باید کلانسالا در گودکایاتی اناخه همون ضرب المثلای پیشینه خلقی میگه کاروانی پیشینه پس اینا را پلای این بسیار اهمیتی کلان دارد بعد سیدو را چی با دوست نداریم دلچون متیگش شراغ نظر شود فرزند نیک جانشین پدر شود نخلی که بار نداد شود باغبان خراب خون میخورد پدر چو پسر بهنر شود خیلی همون پدر نخونده کن همین استیل میبریم تا آخره ایره بردن در کار نیست این مردگمی کم تا ناموس داشته باشین خیلی همون رو یا گفته در 2 بار 3 بار لازم شود 4 بار 5 بار اگر چه خواهی که نامد بیماند بجای پسر را خیرمندی آموز رای خیرمند و پرهیزگارش بدار و اگر دوست داری به نازش مدار بیاموز فرزند را دست رنج و اگر چه دست داری چه قارون بگنج او پول تمام میشد 10 سال 15 سال من از معارف باوری دارم معارف چه از معلم ها از میدان امیدی 20 کلان دارم از مردمم از ملت امید دارم که البته ما در مسیر تاریخ همه نابغه‌های بزرگی عالم از ملت تاجیکی ما هست حتی یک نویسنده و گوش کردم ترکمنه میگه در گوشه‌ای که تاجیک دیدید و یا احترام کنید و یا از سابق اتحاد شوروی ملت‌ها 2 سر گردن بالا میگه این فخر نیست من امید دارم نه که از پهلوانو امیدی کلان دارم برای که ارثیت است آخه این گوشتین در دنیا مال ما است من تمنیاتم بعد به جوانان که کوشش کنم فقط اون چیز که تو کس نستاند علم است اون چیز که تو را زغم رهاند علم است جز علم طلب مکن تو اندر عالم اون چیز که تو را به حق رساند علم است بله سلامت باشید برای یک صحبت بسیار صمیمی برای یک صحبت بسیار مردانه و سری وقتی یک جهان تشکر برکت در کسب و کارتان برکت در زندگی و امید میکنیم که تا وقتی که هستید در گلستان وجود صحفه های تقویم زندگیتان همیشه رقم صداقت، رقم سعادت و رقم خجستفالی داشته باشد. به حیث یک نفر وطندار حلالتان باد در آغوش این وطن آزاده روزگار به سر بردن. حلالتان باد از میوه های این وطن با اهل خانواده با احترام گذاشتن در شخصیت یکدیگر کام ها شیرین کردن. حلالتان باد در حق این وطن فکر کردن برای این وطن برای آزادگی و آبادی این وطن نیت های خیر کردن کوشش ها کردن و با جمع شاگردان اقدام ها را پیش گذاشتن. بار دیگر به برنامه ما خوش آمدید. هر جوان تشکر میگه نبانو آدمی که شخصی که ملتش فکرش نمیکند او این ملت نیست یا آدم نیست یا از این عالم نیست بیگانه است برای ما شخصا برای من بیگانه است. سلامت باشید. بار دیگر خوش آمدید. بینندگان بسیار گرامی در برنامه نوبتی واژه‌زار ماهانی حضور بسیار مبارک و تاثیرگذار داشتند. ابراز اندیشه های بسیار بیکر و سبز و سازنده نمودند. مهمان بسیار گرامی قدر مربی ورزش محمد داوود عادی نزاده که اینک فشرده صحبت مهمان پیشنهاد تربیت لطیف شما گردید. پیشنهاد از ما قضاوت خاطر از شما چون میگویند که آنچه که عیان است چه حاجت به بیان است. یک زندگی پر از خوبی ها، یک زندگی پر از خوشی ها، یک زندگی پر از محبت، پر از عشق، یک زندگی پر از وقار، پر از افتخار ملی و مهمتر از همه پر از خودشناسی ملی نصیب ما و شما تا دیدارهای بعدی.